مغزی میترا امانی بعد از طلاق شوهرش میترا امانی چرا از شوهرش ویس احمد جدا شده است؟ اکنون میترا امانی در کدام کشور زندگی دارد و مصروف چی کار باری است؟ من در این ویدیو پیرامون حقایق همین ماجرا خواهم پرداخت. پس در ادامه با کانال دنیا اینفو باشید. سلام و سلامتی نثار هر یک از شما نازنینان خوب کانال دنیا اینفو. برای دوست شدن با این کانال علامت سابسکرایب را فشار دهید تا بیننده ویدیوهای جذاب و دیدنی کانال دنیا اینفو باشید. میترا امانی یکی از گزارشگران موفق، پرتلاش و با استعداد در میان رسانه‌های افغانستان بود. میترا امانی از ولایت زیبای پروان وی در کابل بزرگ شده بود و تحصیلات عالیش را در رشته ژورنالیسم به اتمام رسانید. میترا در سن نوجوانی برای خطوط هوایی افغانستان من حیث مهماندار اجرای وظیفه میکرد، اما علاقه فراوانی که بر رسانه داشت وی توانست در تلویزیون جهانی طلوع را پیدا کند و برنامه‌های مختلف را از کوچه و پس کوچه، قریه و قصبات افغانستان ثبت و نشر کند. میترا امانی علاقمندان و طرفداران صدا و برنامه‌هایش در داخل و خارج از کشور بیشمار بود و همیشه لقب‌های شجاع‌ترین برنامه‌ساز را از تلویزیون طلوع از آن خود می‌کرد. میترا امانی با ویس احمد 4 سال قبل ازدواج کرد و رخت سفر به کشور انگلستان بست. میترا بعد از آن که به انگلستان رفت کاملا از پرده رسانه‌ها دوری گزید. وی صاحب فرزند شد. جدیداً تصاویر میترا در صفحات مجازی نشر می شود که وی در حالت بدسی در هندوستان زندگی دارد و یا شوهرش جدا شده است. میترا امانی سکته مغزی کرده است. ما آرزوی شفایاب شدن هرچی عاجل برای این مجری موفق و با استعداد کشور از بارگاه عزت لایزال تمنا داریم و در انتظار نشر تازه ترین برنامه ها از میترا امانی خواهیم بود. دوستان نهایت ارجمند کانال دنیا اینفو، نظریات نیکتان را در بخش کامنت با من شریک بسازید. اگر تا هنوز عضو کانال دنیا اینفو نشدید، پس برای عضو شدن با این کانال علامت سابسکرایب را فشار دهید. تا درود دیگر تمام شما خوبان را بر لای منان سپرده موفق و کامیاب باشید.